سلام به شما همراهان همیشگی. این واقعیت که سرفه و عطسه باعث گسترش بیماری می شوند حقیقت انکارناپذیر است و باید به افراد به خصوص کودکان آموخت که در موقع عطسه کردن با دستمال جلوی دهان و بینی خود را بپوشانند. عطسه کردن از جمله موارد است که خرافات زیادی در رابطه با آن وجود دارد، تا جایی که برخی از افراد به محض عطسه کردن فال حافظ می گیرند. بعضی ها پس از یک عطسه از لفظ صبر آمد استفاده می کنند و بعضاً کار خود را به تعویق می اندازند. بوتهای خود را لنگه به لنگه می پوشند یا در بوتهای خود نمک می ریزند. اما در اینجا باید یادآور شویم که عطسه اساساً یک مکانیزم دفاعی طبیعی بدن است و نه تنها بد نیست، بجز از زمانی که یک گیلاس چای داغ در دست دارید، بلکه عطسه کردن فواید زیادی هم برای جلوگیری از ورود اجسام خارجی به راه‌های تنفسی دارد. در حقیقت وجود یک جسم خارجی به راه‌های تنفسی و حرکت مژه‌های موجود در مخاط بینی پیامی را به مغز می‌رسانند که موجب عطسه می‌شود. این عکس‌العمل بیشتر تحت کنترل حس لامسه است تا چشایی. زمانی که عطسه روی می دهد، قفس سینه شدیداً منقبض می شود. به این ترتیب مقدار زیادی هوا به سرعت از طریق بینی عبور می کند و به این ترتیب به پاک کردن مجاری بینی از مواد خارجی کمک می کند. عطسه از واکنش‌های طبیعی بدن در برابر آلودگی‌های اطراف است. مهمترین فواید عطسه به شرح زیر است: بهبودی و سلامت بدن، تخلیه امراض از سراسر بدن، ایمنی از سکته تا 3 روز. عطسه برای مغز همچون سرفه برای ریه و اطراف آن است و باید بدانید خطر سکته مغزی در کمین کسانی است که عطسه‌شان را نگه می دارند. کمک به بیرون آمدن مو از چشم، احساس گوارایی و لذت بیشتر از مصرف غذاها، جلوگیری از سخت شدن حفره‌های بینی. عطسه به بازسازی مجدد بینی و تمیز کردن بینی کمک می کند و اجازه تنفس در هوای سالم را می دهد. عطسه با تمیز کردن مجاری تنفسی ریه های ما را از غبار و آلودگی ها و دیگر مواد تحریک کننده محافظت می کند. سنسورهای داخل بینی و سینوس ها محرک ها را تشخیص می دهند و سیگنال را به مسیرهای تنفسی مژگان مویی ارسال می کند تا آنها را خارج کنند. جلوگیری از آب آوردن چشم. عطسه به تقویت چشم می انجامد و از بیماری های چشمی از جمله آب مروارید و آب سیاه جلوگیری می کند. جلوگیری از انواع سرطان های مغزی مانند تومور. عطسه جریان خون را در سر تسریع می کند و آلودگی های خون را در مغز از بین برده و رسوبات عروق و بافت های مغز را نیز برطرف می کند. در امان بودن از مرگ تا 1 روز بعد از موفقیت در عطسه. عطسه نشانه نیرومندی مغز است و کسانی که در حالت نزدیک به مرگ است و نمی تواند عطسه کند و اگر با عطسه آورها به عطسه نیامد، امید شفایش نیست. جهان سپاس از همراهی شما. عزیزان دل، سابسکرایب کانال دانستنی های طبی را فراموش نکنید و ما را با نظریات عالیتان حمایت کنید. به مثل همیشه سلامتی تک تک شما آرزوی همیشگی ماست.